سلام شاگردان عزیز، امید که جور و صحتمند باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. خوش آمدید به چنلمان English with شمس رحمان صافی. شاگردان عزیز، ما در ویدیوی قبلی ایمان Demonstrative Adjectives صفات اشاره‌ای را آموختیم و در این ویدیو Interrogative Adjectives یا هم صفات پرسشی را می‌آموزیم. So let's get right into it. پس بیایید که درس خود را آغاز کنیم. خب زمانی که میگیم Interrogative Adjectives صفات پرسشی معنا میده. Interrogative پرسشی، Adjectives صفات پرسشی. They ask a question about a noun. در لسان انگلیسی Interrogative Adjectives صفات پرسشی یک سوال پرسان میکنن درباره یک اسم. یعنی هر زمانی که میخواین شما درباره اسم ها سوال پرسان کنین، شما میتونین interrogative adjectives یا هم صفات پرسشی را استفاده کنین. چون گفتیم they ask questions about nouns. اینها سوالات پرسان میکنن درباره اسم ها. به طور مثال میگیم whose pen is this؟ این قلم از کی است؟ در این مثال whose یک interrogative adjective یا یک صفت پرسشی است که درباره پن یا قلم سوال پرسان میکنه. Whose pen is this؟ این قلم از کی است؟ و ما گفتیم که interrogative adjective صفات پرسشی they ask a question about a noun. اینها درباره یک اسم سوال پرسان میکنن. در اینجا گفتیم whose pen قلم کی؟ Whose pen is this؟ این قلم کی است؟ در اینجا whose یک interrogative adjective است که درباره pen سوال پرسان میکنه. یا میگیم What kind of music do you like؟ تو چه قسم موزیک خوش داری؟ شما چه نوع موزیک را خوش دارید؟ در اینجا what یک interrogative adjective یا یک صفت پرسشی است که درباره kind یا نوع سوال پرسان میکنه. شما چه نوع موسیقی را خوش دارید؟ Whose what هر دویشان interrogative adjectives صفات پرسشی هستند که درباره اسمهای pen و kind سوال پرسان میکنند. چون گفتیم که they ask questions about nouns. اینها سوالات پرسان میکنند درباره اسمها. هرگاه در لسان انگلیسی میخواین درباره اسمها سوال پرسان کنین، شما میتونید interrogative adjectives یا هم صفات پرسشی را استفاده کنین. در اینجا گفتیم whose pen is this؟ این قلم از کی است؟ whose درباره pen سوال پرسان میکنه. در اینجا گفتیم what kind of music do you like؟ شما چه قسم موسیقی را خوش دارین؟ در اینجا what درباره kind یا نوع سوال پرسان میکنه. whose و what هر دویشان interrogative adjectives یا صفات پرسشی هستند که به خاطر سوال کردن درباره یک اسم استفاده میشن. ما در لسان انگلیسی 3 دانه interrogative adjectives یا هم صفات پرسشی داریم که اینها عبارتند از what، which، whose. what چی معنا میده؟ what چی؟ which کدام یک؟ which کدام یک؟ whose از کی؟ whose از کی؟ در لسان انگلیسی تمام اینا interrogative adjectives صفات پرسشی هستند به خاطر پرسان کردن سوال درباره یک اسم استفاده میشن. What، which و whose. اینا را ما میتونیم بگوییم که interrogative adjectives یا صفات پرسشی هستند. حالا بیاین که بیاموزیم ما چطور میتونیم what، which و whose در جملات استفاده کنیم. خب گفتیم که در لسان انگلیسی ما 3 دانه interrogative adjectives یا هم صفات پرسشی داریم که اینها عبارتن از what، which و همچنان whose می باشه. what چی؟ which کدام؟ whose از کی؟ زمانی که میگیم what چی معنا میده؟ what چی؟ which کدام؟ which کدام؟ whose از کی؟ whose از کی؟ what it asks about things. what به خاطر اشیا استفاده میکنیم. what asks about things. what درباره اشیا سوال پرسان میکنه. شما میخواین درباره اشیا سوال پرسان کنین، شما میتونین what استفاده کنین. چون گفتیم it asks about things. what درباره اشیا چی میکنه؟ سوال پرسان میکنه. به طور مثال میگیم what book are you reading؟ کدام کتاب را شما میخوانید؟ در اینجا what
یک interrogative adjective است که درباره book یا کتاب سوال پرسان میکنه. What book are you reading؟ کدام کتاب را شما میخوانید؟ در اینجا what قبل از book استفاده شده و درباره book سوال پرسان میکنه و در اینجا book یک thing یا هم یک شی است. و خاطر داشته باشین که بعد از what، which و whose ما همیشه یک اسم نیاز داریم. یعنی بعد از اینا ما یک اسم باید استفاده کنیم. چرا؟ اینا را استفاده میکنیم تا درباره یک اسم سوال پرسان کنیم. گفتیم که what، which و whose اینا interrogative adjectives یا صفات پرسشی هستند که درباره یک اسم سوال پرسان میکنن. پس بعد از اینا ما همیشه یک اسم نیاز داریم و در اینجا بعد از what ما book استفاده کردیم. what درباره book چی میکنه؟ سوال پرسان میکنه. What book are you reading؟ کدام کتاب را شما میخوانید؟ در اینجا what یک interrogative adjective است، درباره book سوال پرسان میکنه. book در اینجا چی است؟ یک thing است. خب ما مثال های زیاده داریم که ما میتونیم در what استفاده کنیم. به طور مثال میگیم what pen do you want to use؟ کدام قلم را میخواهید استفاده کنید؟ یا what house did he buy؟ کدام خانه را او خرید؟ یا هم میتونیم بگیم که what computer did you use؟ شما کدام کامپیوتر را استفاده کردید؟ در تمام مثال ها what توسط یک اسم تعقیب شده، یعنی بعد از what یک اسم آمده. چون گفتیم که what، which و whose interrogative adjectives صفات پرسشی هستند، بعد از اینا ما یک اسم نیاز داریم چون اینا را استفاده میکنیم تا درباره یک اسم سوال پرسان کنیم. خب حالا بیاین که درباره دومین interrogative adjective یا صفت پرسشی صحبت کنیم. دومین interrogative adjective یا صفت پرسشی which می باشه. which کدام معنا میده؟ It asks about a choice. which درباره یک choice، درباره یک انتخاب سوال پرسان میکنه. شما میخواین درباره یک choice، درباره یک انتخاب در لسان انگلیسی سوال پرسان کنین، شما میتونین which استفاده کنین. چون گفتیم که which استفاده میشه تا درباره یک انتخاب سوال پرسان کنه. شما گروه از اشخاص دارین، اشیا دارین یا مکانها دارین، میخواین درباره انتخاب کردن یکی از اونها سوال پرسان کنین، شما میتونین which استفاده کنین. به طور مثال میگیم which color do you prefer, red or blue؟ کدام رنگ را شما ترجیح میدین؟ رنگ سرخ را یا رنگ آبی را؟ در اینجا ما دو رنگ داریم، میخوایم درباره انتخاب یکی از رنگ ها سوال پرسان کنیم. در اینجا میتونیم which استفاده کنیم. which color کدام رنگ؟ which color do you prefer, red or blue؟ کدام رنگ را شما چی میکنین؟ ترجیح میدین؟ سرخ را یا آبی را؟ و خاطر داشته باشین که در اینجا which یک interrogative adjective است و درباره color یا رنگ سوال پرسان میکنه. یعنی بعد از which ما color رنگ یک اسم چی کردیم؟ استفاده کردیم و درباره از این اسم سوال پرسان میکنیم. در اینجا گفتیم which color do you prefer, red or blue؟ در اینجا درباره یک choice، درباره یک انتخاب سوال پرسان میکنیم. البته ما مثال های بیشتر داریم که در اون میتونیم which استفاده کنیم، اما به خاطر داشته باشین که which درباره choice یا هم انتخاب سوال میکنه. و طور مثال میگم which computer do you want to use؟ کدام کامپیوتر شما میخواین استفاده کنید؟ The old one or the new one؟ کامپیوتر کهنه را یا کامپیوتر نو؟ یا به طور مثال میگم which pen did she use؟ او کدام قلم را استفاده کرد؟ The blue one or the black one؟ قلم آبی را یا هم قلم سیاه را؟ خب در تمام مثال ها ما which به خاطر یک انتخاب استفاده کردیم و در اینجا which توسط یک اسم تعقیب شده. پس به خاطر داشته باشین که which کدام معنا میده و درباره یک choice، درباره یک انتخاب سوال پرسان میکنه. خب آخرین interrogative adjective یا هم صفت پرسشی ما عبارت از whose می باشه. whose از کی معنا میده؟ whose مالکی. It asks about possession. whose در لسان انگلیسی درباره possession یا هم ملکیت سوال پرسان میکنه. میخواین درباره ملکیت یک شخص سوال پرسان کنید، شما میتونین whose استفاده کنید. چون گفتیم it asks about possession. whose درباره ملکیت سوال پرسان میکنه، درباره ملکیت یک شخص سوال پرسان میکنه. به طور مثال میگیم whose car is parked outside؟ موتر کی در بیرون پارک شده؟ در اینجا whose یک interrogative adjective است که درباره کار سوال پرسان میکنه. whose car موتر کی؟ گفتیم whose asks about possession. whose درباره ملکیت سوال پرسان میکنه. در اینجا whose car میگه موتر کی، یعنی بر ما در اینجا
درباره ملکیت شخصی چی میکنه؟ سوال پرسان میکنه. Whose car is parked outside؟ موتر کی در بیرون ایستاده است؟ در اینجا whose توسط یک اسم تعقیب شده، چون whose همچنان یک interrogative adjective است و این استفاده میکنیم تا درباره یک اسم سوال پرسان کنیم. به مدل میگیم whose car، موتر کی. پس زمانی که what، which و whose استفاده میشن، اینا با یک اسم استفاده میشه، یعنی بعد از اینا ما یک اسم استفاده میکنیم و درباره اسم سوال پرسان میکنیم. what استفاده میکنیم تا درباره things یا اشیا سوال پرسان کنیم. which استفاده میکنیم تا درباره یک choice، یک انتخاب سوال پرسان کنیم. whose استفاده میکنیم تا درباره possession یا ملکیت سوال پرسان کنیم. خب گفتیم که what، which و whose اینها interrogative adjectives یا همصفات پرسشی هستند و اینا در لسان انگلیسی به خاطر پرسان کردن یک سوال استفاده میشن. میخواین درباره یک اسم یک سوال پرسان کنین، شما میتونین یکی از اینا را استفاده کنین که به خاطر things what میتونین استفاده کنین، به خاطر choice یک انتخاب میتونین شما which استفاده کنین، به خاطر position شما میتونین whose استفاده کنین، به خاطر که whose درباره position یا هم ملکیت چی میکنه؟ سوال پرسان میکنه. خب حالا بیاین که فرق بین what و which را بیاموزیم و همچنان فرق بین interrogative adjectives and interrogative pronouns. ما در ویدیوی قبلیمون interrogative pronouns ضمایر پرسشی را خواندیم که اونا هم عبارتن از what، which و whose بودن. پس فرق بین اینا چی است؟ بیاین که فرق بین what و which و همچنان ضمایر اشاروی و صفات اشاروی را بیاموزیم. what و which هر دویشان در لسان انگلیسی interrogative adjectives هستند. ما میتونیم which استفاده کنیم تا درباره اشیا سوال پرسان کنیم و ما همچنان میتونیم what استفاده کنیم تا درباره اشیا سوال پرسان کنیم. پس فرق بین which و what چی است؟ زمانی که what استفاده میکنیم ما درباره کدام گروه مشخص صحبت نمیکنیم. ما درباره یک شی به طور عام صحبت میکنیم. به طور مثال میگیم what book did you read؟ شما کدام کتاب را خواندین؟ شما در اینجا هر کتاب را که خواندین میتونید بگین، چون در اینجا what درباره کتاب به طور عام صحبت میکنه. ما در اینجا کدام گروه مشخص نداریم. پس اگر کدام گروه مشخص ندارین میخواین درباره یک شی به طور عام صحبت کنین، شما میتونین what استفاده کنین. و به چه زمان استفاده کرده میتونین که شما یک گروه مشخص داشته باشین. شما میخواین درباره یک گروه مشخص سوال پرسان کنین، شما میتونین which استفاده کنین. به طور مثال میگم which book did you read؟ شما کدام کتاب را خواندید؟ Pride or Emma؟ کتاب پراید را یا کتاب اما را. ما در اینجا یک گروپ داریم. گروپ ما چی است؟ Pride or Emma. در این گروپ ما 2 تا کتاب داریم و ما درباره گروپ مشخص درباره که چی میکنیم؟ سوال پرسان میکنیم. پس به طور خلاصه میتونیم بگیم که what درباره یک شی در عام سوال پرسان میکنه، which درباره یک شی درباره گروپ مشخص سوال پرسان میکنه. اگر یک گروپ مشخص داشتین، یک گروپ از اشیا داشتین و این مشخص بود، میخواین درباره یکی از اونها سوال پرسان کنین، شما میتونین which استفاده کنین. اگر گروپ مشخص ندارین، میخواین در عام درباره اشیا سوال پرسان کنین، شما میتونین what استفاده کنین. چون در مثال اول ما گفتیم what book did you read؟ شما کدام کتاب را خواندین؟ خب هر کتاب که خواندین میتونین بگین کدام کتاب. ما درباره کدام گروپ مشخص صحبت نمی کنیم، ما درباره کتاب ها در عام صحبت میکنیم. یعنی میتونیم در عام درباره تمام کتاب ها صحبت کنیم. اما در مثال دوم گفتیم which book did you read؟ Pride or Emma؟ کدام کتاب خواندی؟ کتاب پراید یا کتاب اما را خواندی؟ در اینجا ما 2 کتاب داریم، گروپ مشخص داریم، در اینجا ما which استفاده کردیم. پس what به خاطر اشیا در عام استفاده میشه، which به خاطر اشیا درباره گروپ مشخص استفاده میشه. اگر گروپ مشخص داشتین which استفاده کنین و اگر گروپ مشخص نداشتین what استفاده کنین. حالا بیاین که درباره فرق بین interrogative adjectives و interrogative pronouns صحبت کنیم. ما در ویدیوهای قبلی interrogative pronouns ضمایر پرسشی را خواندیم. پس در اینجا فرق بین interrogative adjectives و pronouns چی است؟ به خاطر داشته باشین که pronouns ضمایر به جای یک اسم استفاده میشه. ما همیشه pronouns ضمایر میتونیم به جای اسم ها استفاده کنیم.
بیشتر اوقات adjectives یا صفات قبل از یک اسم استفاده میشه. اینا رو قبل از اسم استفاده میکنیم و درباره اسم چی میکنیم؟ صحبت میکنیم. پس زمانی که interrogative adjectives استفاده میشه whose, what و which، بعد از اینا یک اسم میآید. اینا رو قبل از یک اسم استفاده میکنیم. به طور مثال میگیم whose bag is this؟ این بیگ از کی است؟ در اینجا ما whose استفاده کردیم و بعد از whose یک اسم آمده. در اینجا whose یک interrogative adjective است. هر زمانی که interrogative pronouns استفاده میشه اینا به جای اسم استفاده میشن، به این منظور که بعد از اینا کدام اسمی نمیه. به طور مثال whose is this؟ این از کی است؟ در اینجا whose به جای اسم bag استفاده شده و در اینجا کدام اسم بعد از این نیامده. پس هر زمانی که ما interrogative adjectives صفات پرسشی را استفاده میکنیم، بعد از اینا ما یک اسم استفاده میکنیم. بعد از اینا یک اسم میه. اما زمانی که interrogative pronouns استفاده میکنیم، بعد از اینا کدام اسمی نمیه. در اینجا گفتیم whose bag is this؟ این بیگ از کی است؟ در اینجا گفتیم whose is this؟ این از کی است؟ در اینجا whose یک interrogative adjective است چون بعد از اسم، البته در اینجا قبل از اسم استفاده شده، بعد از یک اسم آمده. اما در اینجا whose یک interrogative pronoun است چون whose در اینجا به جای اسم چی شده؟ قرار گرفته. خب در کل ما درباره interrogative adjectives صحبت کردیم. صفات پرسشی. در لسان انگلیسی صفات پرسشی به خاطر پرسان کردن درباره یک اسم چی میشن؟ استفاده میشن. شما میخواین درباره یک اسم سوال پرسان کنین، شما میتونین صفات پرسشی را استفاده کنین که اینا عبارتن از whose, which و what می باشن. گفتیم که what به خاطر things استفاده میشه، which به خاطر یک choice استفاده میشه، whose به خاطر یک position چی میشه؟ استفاده میشه. ما همچنان درباره فرق بین what و which صحبت کردیم، همچنان interrogative adjectives و interrogative pronouns. گفتیم که what به خاطر استفاده میشه که درباره یک گروه نامشخص صحبت کنیم. گروه داریم که مشخص نیست، میخوایم درباره صحبت کنیم، درباره یک شی به طور عام صحبت کنیم، ما میتونیم what استفاده کنیم. اگر یک گروه مشخص داریم ما میتونیم which استفاده کنیم. و همچنان گفتیم که interrogative adjectives قبل از یک اسم استفاده میشن و interrogative pronouns اینا به جای اسم در جملات استفاده میشن. خب این هم پایان ویدیوی ما درباره interrogative adjectives. امید است که از این ویدیو چیزی آموخته باشین. اگر از ویدیو خوشتان آمده کانال ما را سابسکرایب کنین. منتظر ویدیوهای بعدی ما درباره parts of speech یا هم اجزای کلام باشین. ما در ویدیوهای قبلی ما تمام nouns و pronouns را آموختیم و در ویدیوهای کنونی ما adjectives یا صفات را می آموزیم. پس کانال ما را سابسکرایب کنین، علامت زنگوله را فشار بدین تا ویدیوهای بعدی را که ما آپلود میکنیم از دست ندین. و همچنان اگر سوال دارین درباره parts of speech شما میتونین سوالتان را در بخش کامنت بگذارین. ما به زودترین فرصت سوال شما را پاسخ میدیم. So that's all for today. Have a great time. Enjoy yourselves. Allah Hafiz.